تیتر اول امشب: ترامپ و همسرش امروز به 5 شهر پنسیلوانیا میروند. بایدن و اوباما عازم میشیگانند. کمتر از 70 ساعت تا روز انتخابات آمریکا، همه نگاه‌ها به ایالت‌های چرخشی است. وزارت بهداشت ایران میگوید در هفته‌های آینده واکسن ایرانی کرونا را روی انسان تست می‌کند. قرنطینه‌های سراسری در اروپا همزمان با اوجگیری بی‌سابقه کرونا و مرگ مأمور قدیمی 207 شان کانری در 90 سالگی درگذشت. به تیتر اول خوش آمدید. خانم ها آقایان، سلام به شما. تنها 3 روز به انتخابات آمریکا باقی مونده و حالا 2 رقیب اصلی در ایالت‌های چرخشی در پی کسب آرای مرددها هستند، اگر مرددی باقی مانده باشه. پنسیلوانیا، فلوریدا، میشیگان، ویسکانسین و حتی کارولینای شمالی صحنه آخرین نبردهای دو طرفند. لحظاتی پیش مایک پنس، معاون ترامپ در کارولینای شمالی، از سیاست خارجی رئیس جمهوری آمریکا از جمله کشتن قاسم سلیمانی دفاع کرد. تصاویر زنده می‌بینید از پنسیلوانیا، جایی که رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ در حال صحبت در بین طرفدارانش هست. همین امروز آقای ترامپ به 3 شهر دیگر این ایالت هم خواهد رفت. همسر او هم در یک شهر دیگر در این ایالت در بین طرفداران آقای ترامپ سخنرانی خواهد کرد. همین حالا جو بایدن هم به همراه یار قدیمیش باراک اوباما در میشیگان. در طول برنامه گروهی از خبرنگاران و کارشناسان برای پوشش خبرهای انتخاباتی و خبرهای دیگر ما رو همراهی میکنند. پیش از همه بریم سراغ همکارم بهاره خدابنده در میامی فلوریدا، یکی دیگر از اون ایالت‌های کلیدی و مردد در پنسیلوانیا. بهاره، آرا داره یکم نزدیکتر میشه، بر اساس نظرسنجی‌ها وضعیت در فلوریدا چطوره؟ روزهای آخر رو داریم شاهدش هستیم که داریم می‌بینیم فلوریدا یکی از ایالت‌هایی هستش که احتمالاً اولین ایالتی که نتایج انتخابات ازش میاد بیرون و دلیل اون این هست که بیشتر از نیمی از کسانی که ثبت نام کردن برای اینکه در انتخابات شرکت کنن تا این لحظه رأی خودشون رو در صندوق‌ها انداختن. بیشتر از 8 میلیون نفر تا این لحظه رأی خودشون رو دادن. ترکیبی از رأی‌های ارسالی و رأی‌های زود هنگام هست که ما آمارش رو داریم. این یک رکورد بین الملل که سال 2016 به عنوان مثال 6.6 میلیون نفر رأی خودشون رو داده بودن و به خاطر همین رکورد هم هست که احتمالاً روز شب سه‌شنبه و یا چهارشنبه صبح نتایج فلوریدا اعلام میشه که میدونید فلوریدا خیلی هم مهمه. در دهه‌های اخیر فلوریدا به هر کسی که رأی داده او رئیس جمهور شده. برای همین هم هست که احتمالاً میتونیم پیش بینی بکنیم با دونستن نتایج فلوریدا که نتیجه پایانی چه خواهد بود. هرچند در این لحظه پیش بینی نتیجه فلوریدا همچنان مشخص نیست. خودت هم گفتی که خیلی رقابت تنگاتنگه و بسیار نزدیک به هم هستن. تا این لحظه میدونیم که کسانی که ثبت نام کرده بودن به عنوان دموکرات 116,000 رأی بیشتر به صندوق‌ها انداختن نسبت به کسایی که جمهوری خواه ثبت نام کردن. اما باز هم میدونیم که این به این علت است که دموکرات‌ها اصرار شدید داشتن به طرفدارانشون که بگن حتما زود هنگام رأی بدن و حتما ارسالی رأی بدن. برای همین نشون دهنده چیزی نیست. بایدن در نظرسنجی‌ها در حال حاضر 2.3% جلوتر از دونالد ترامپ هست. ممنونم از تو بهاره خدابنده، خبرنگار ما در میامی فلوریدا. اما اینجا در استودیو آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای غفوری، آخرین نظرسنجی‌ها نشون میده که ایالت پنسیلوانیا داره یکم نزدیکتر میشه رقابت‌ها و احتمالاً انتخابات جذابتر از هفته پیش بشه، اونطوری که نظرسنجی‌ها دارن. رأی پنسیلوانیا خیلی مهمه. داره یک مقدار فاصله کم میکنه، اما نه هنوز اون مقدار که بتونه فاصله اطمینانی برای آقای ترامپ باشه که بگه من حتما میتونم یا خیلی چانس بالایی دارم که انتخاباتو ببرم توی پنسیلوانیا. ولی در نهایت پنسیلوانیا ایالتیه که اگر فلوریدا رو آقای بایدن ببازه حتما باید پنسیلوانیا رو ببره و خیلی هم داره آقای ترامپ روش سرمایه‌گذاری میکنه. همین حالا که داریم با شما صحبت میکنیم آقای ترامپ در یکی از شهرهای پنسیلوانیا است، باکس کانتی، قراره به 3 شهر دیگه هم بره. آیا به نظر شما بر اساس نظرسنجی‌ها، همونطور که بارها هم در این برنامه و برنامه‌های دیگه هم گفتیم، البته ممکنه نظرسنجی‌ها غلط از آب در بیان، اما آیا راهی برای آقای ترامپ وجود داره بدون پیروزی در پنسیلوانیا؟ بله، اگر فلوریدا رو ببره، پنسیلوانیا رو ببازه، اما از اون ور بتونه میشیگان و ویسکانسین رو ببره، انتخابات برده. به خاطر همین میگم واسه بایدن خیلی مهمه. اما پنسیلوانیا واسه ترامپ اگر بتونه پنسیلوانیا رو ببره با فلوریدا،
انتخابات برای آقای ترامپ تموم شده است. اگه نقشه تا سال 2016 باشه و فرض کنیم که آریزونا نمیره واسه آقای بایدن، دیگه چه ایالتایی هستن که فکر می‌کنید در این 3 روز باقی مونده میتونن وضعیت رو تغییر بدن؟ فلوریدا خیلی مهمه هنوز، برای اینکه فلوریدا اهمیتش اینه که میدونید خب فلوریدا 92 آخرین بار به کلینتون رأی نداد به عنوان فرد پیروز، بعد بقیه همیشه به فرد پیروز از 1960 تا الان رأی داده. اما فلوریدا یک اهمیتی داره به رأی لاتین تبارها. لاتین تبارها گروهی هستن که حزب جمهوری‌خواه از سال 2012 روشون سرمایه‌گذاری کرده بود که رأیشو ببره بالا. اون موقع میت رامنی بوده 24-25% رأی آورده بود. اینا می‌خواستن برسونن بالای 44% با مارکو روبیو که خب خودش لاتین تبار بود، یا با جب بوش که رابطه خوبی با لاتین تبارها داشت. موفق نشدن تو 2012 از طریق آقای رامنی، اما امسال تو 2016 موفق نبودن. تفاوت خانم کلینتون با آقای رامنی بوده 66 به ببخشید کلینتون با آقای ترامپ بوده 66 به 24-25% بود. الان تو نظرسنجی‌ها رأی آقای ترامپ در میان لاتین تبارها حدود 38%. یعنی به اون 44% تارگت دموکرات ریپابلیکن سال 2012 رسیده. و اون چیزی که می‌بینیم چرا انتخابات توی فلوریدا اینقدر نزدیک داره میشه و اهمیت داره و برد آقای بایدن حتمی نیست و خیلی شانس داره آقای ترامپ بتونه فلوریدا رو ببره. اگه تازه به ما پیوستید و دارید این تصاویر رو می‌بینید بهتون اشاره بکنم که آنچه می‌بینید سخنرانی دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا است در باکس کانتی در ایالت پنسیلوانیا، یکی از اون ایالت‌های کلیدی با 20 رأی مجمع گزینندگان که یکی از مسیرهایی است که آقای ترامپ بدون اون در واقع بازگشتش به کاخ سفید براش خیلی دشوار خواهد بود. آقای غفوری می‌خوام اینو ازتون بپرسم که اشاره کردید به ایالت‌های کلیدی، ولی می‌خوام اینو بپرسم که چقدر در مقایسه با سال 2016 گروه‌های اقلیتی مثل سیاه‌پوستان، مثل لاتین تبارها، مثل زنان، اینها وقتی مقایسه می‌کنید نظرسنجی‌های الان رو با نظرسنجی‌های قبل از انتخابات 2016، آقای ترامپ آیا داره بهتر عمل می‌کنه یا بدتر؟ در میان سیاهان و در میان لاتین تبارها بهتر عمل می‌کنه. این در میان سیاهان که خیلی خوب داره عمل می‌کنه. 15% الان کسایی از سیاه افریکن امریکنایی هستن که با آقای ترامپ میخوان رای بدن. این رقم سال 2016 حدود 10% بود، 2012 حدود 8% بود. آقای ترامپ برده بالاتر. لاتین تبارها هم گفتم، لاتین تبارها 38% با آقای ترامپ رای دادن. یعنی با تمام حرفایی که آقای ترامپ میزنه راجع به، گفته میشه که میزنه راجع به نمیدونم ایمیگریشن و مکزیکیا و اینها، ولی خب 38% داره نزدیک میشه به اون تارگتی که حزب جمهوری خواه همیشه آرزوشو داشت برسه. میگفتن اگه ما به 44% لاتین تبارها برسیم انتخابات رو میبریم. ولی خب حالا آقای ترامپ یه مشکلی البته داره و اون در میان سفیدپوستانه. رأیی که آقای ترامپ الان در میان سفیدپوستان، در میان زنان سفیدپوست به مراتب که دفعه پیش خیلی خوب عمل کرد، الان زنان سفیدپوست رو از دست داره میده 50-47 به نفع آقای بایدن. و این خیلی عجیبه واسه آقای ترامپ، چون با 5% اختلاف سال 2016 به نفع آقای ترامپ بود. همینطور زنان حومه شهری که حدود 67-62% به آقای ترامپ رای میدن، ببخشید به آقای بایدن رای میدن. خود حومه شهری، افراد حومه شهری 57% و افراد مستقل که حدود، یعنی اگه مثلا 45-55 بودن سال 2012، 47-42 بودن به نفع ترامپ سال 2016، الان شدن 53-45 به نفع آقای بایدن. خیلی از فرمول‌ها قواعد به هم خورده دیگه در این انتخاب. آره، یعنی شما هیچ وقت تصور نمی‌کردین آقای ترامپ بتونه در میان لاتین تبارها، تصور مثلا یک سال پیش که آقای ترامپ در میان لاتین تبارها خوب عمل کرده باشه. ولی خب نظرسنجی فاکس نیوز نشون میداد دیروز، نظرسنجی که تو 2 روز اخیر منتشر شده، رأی آقای ترامپ در میان لاتین تبارها رأی خوبیه، ولی خب از اون بعد سفیدا رو داره از دست میده و حتی اوانجلیکای مذهبی رو 10% اومده پایین. خبر خوب اینه که 3 روز بیشتر نمونده تا ببینیم که بالاخره نظرسنجی‌ها چقدر درست از آب در خواهند آمد. ممنونم از شما آرش غفوری اینجا در استودیو با ما. حتما نشان الاغ و فیل رو کنار جو بایدن و ترامپ دیدید یا توی قسمت کدام آمریکای برنامه ما متوجه شدید که نشان الاغ کنار دموکرات هاست و نشان فیل کنار جمهوری خواها. امشب در زیر ذره‌بین می‌بینیم که چطوری الاغ و فیل به سیاست آمریکا راه پیدا کردن. نشون دموکرات‌ها الاغ و نشون جمهوری‌خواها فیل. اما برای اینکه بدونیم چرا الاغ با دموکرات‌ها و فیل با جمهوری‌خواها عجین شده، باید تا اندرو جکسون و ابراهام لینکلن، یعنی تا قرن 19 عقب بریم. اول ببینیم الاغ یا همون خر چطوری وارد سیاست آمریکا شده. شاید تا همین حالا هم حد زده باشید. در واقع خر یه ناسزا بود که وارد سیاست آمریکا شد. قضیه از این قراره که سال 1824 اندرو جکسون یکی از 4 نامزد انتخابات آمریکا بود. جکسون رأی اکثریت رو به دست آورد، اما چون هیچ کس نتونست رأی مورد نیاز کالج الکترال رو به دست بیاره، مجلس نمایندگان رئیس جمهور رو انتخاب کرد و اونا نه به جکسون که به جان کوینزی آدامز رأی دادن.
اون موقع جکسون و آدامز هر دو عضو یه حزب بودن، اما بعد از انتخاب آدامز جکسون عصبانی از حزب جدا شد و حزب خودش یعنی حزب دموکرات مدرن رو راه انداخت و همین شد که مخالفانش بهش لقب کله خر دادن. جکسون اتفاقا از این لقب بعدش نیامد، چون خر رو یه موجود سخت‌کوش، لجباز و متعهد میدونست و لقب منفی رو تبدیل به لقبی مثبت کرد و این لقب تا همین امروز هم با دموکرات‌ها مونده. ولی انگار واقعا دموکرات‌ها لجبازی و الاغ رو با خودشون دارن، چرا که تا الان موندگارترین حزب جهان هستن. اما ببینیم فیل از کجا وارد سیاست آمریکا شده. فیلی که از ابراهام لینکلن حالا به ترامپ رسیده، از توی این روزنامه بیرون اومده. روزنامه‌ای که توی انتخابات سال 1864 طرفدار لینکلن بود. اینجا نوشته فیل داره میاد و به نوعی فیل رو نشونه پیروزی در جنگ میدونه که اشاره‌ای به جنگ‌های داخلی آمریکاست. اما در نهایت این کاریکاتور بود که این دوتا نشان رو به دو حزب اول آمریکا چسبوند. توماس نست، کارتونیست معروف، سال 1874 اینو کشید و اسمش رو گذاشته بود وحشت دور سوم. اینجا روی فیل نوشته جمهوری‌خواه و روی این الاغ که توی پوست شیره نوشته دموکرات. و با این کاریکاتور فیل و الاغ در سیاست آمریکا تثبیت شدن و شما کنار ترامپ فیل می‌بینید و کنار بایدن الاغ. یه نکته جالب دیگه این که رئیس جمهوری سریلانکا یه بار یه بچه فیل به رونالد ریگان هدیه داد. آقای رئیس جمهور ریگان، خانم‌ها و آقایان، از طرف دولت و ملت سریلانکا با آرزوی شادی این بچه فیل را به رئیس جمهور و همسرش و مردم کشور دوستمان آمریکا هدیه می‌دهم. از ارسطو که میگفت انسان حیوان سیاسیه تا مزرعه حیوانات جورج اورول، حیوانات همیشه توی سیاست بودن. اما شاید فقط این الاغ و فیل باشن که خوب یا بد تکلیف 4 سال آینده جهان رو مشخص میکنن. خب موضوع انتخابات آمریکا رو ادامه میدیم. آرش آرامش اینجا در استودیو با ماست و بیژن کیان هم از طریق اسکایپ، هر دو کارشناس امنیت ملی هستند. با آقای آرامش شروع می‌کنم. آقای آرامش، سیاست خارجی که از اون موضوعاتی بود که کمتر هم در مناظره ها بهش پرداخته شد، هم در این کارزارهای انتخاباتی. بجز آقای پنس که الان اتفاقا در کارولینای شمالی اشاره کرد به دستاوردهای آقای ترامپ، به نظر میاد که رسانه‌ها که طبیعتاً خیلی هاشون با آقای ترامپ همراه نیستن و ازش حرفی نمیزنن، خود آقای ترامپ هم در کارزارش اونقدر سرمایه‌گذاری نکرد رو دستاوردهای مهمی که در خاورمیانه داشت، در چین داشت، در ایران داشت. اینطور نیست؟ به خاطر اینکه برای مردم، برای خلق الله، برای اون کسایی که میخوان رأی بدن، جزو 10 مسئله مهمم نیست. مسئله اصلی یک به قول معروف عمله و عملکرد کاملا غیر قابل قبول ایشون بوده در مسئله کرونا. مسئله دوم عملکرد غیر قابل ایشون بوده در مورد مسائل داخلی و این یک رفراندومی برای آقای ترامپ. دفعه پیش رفراندومی بود برای خانم کلینتون، شخصی بود نامحبوب. الان آقای ترامپ شخصی شناخته شده، مردمی که یک انقلابی می‌خواستن، یک تحولی می‌خواستن، آمدن ایشون رو انتخاب کردن، هرچند که 3 میلیون رای کمتر آورد، ولی بر اساس قوانین بازی ایشون انتخابات رو برد. اما الان رفراندومی است برای شخص ایشون. کسی که به دانشمندان میگه احمق، کسی که به دکتر فاوچی میگه احمق، میگن بایزید بسطامی رو که از نیشابور بیرون کردن، گفتن چرا انداختنت بیرون، گفت به من میگن احمق. گفت اگر بایزید احمق این شهر است چه نیکو شهری است، ببینید دیگه دانشمندان ما کیه. و یک رفراندومی است برای به قول معروف بر شخص آقای ترامپ در مجموع، بله، در کارنامه سیاسی خارجیشون، به خصوص حمایتشون از اسرائیل، حمایتشون و عادی سازی روابط بین اسرائیل، سودان، ارزم بحرین، قطر، بالاخره یک امارات، دستاوردی است بسیار بزرگ. اما از اون طرف می‌بینیم که بسیاری از مردم دستاورد، یعنی در مقابل روسیه شکست بار بوده، در مقابل مثلا چین ایشون الان می‌بینیم بسیار از ایالاتی که از لحاظ اقتصادی تحت فشارن، کشاورزانی که رای دهنده ایشون بودن در ویسکانسین، در آیوا، در نبراسکا، در بعضی از مناطق غرب مثلا مانتانا، آیداهو، میلیون ها تن سویا، میلیون ها تن ذرت، میلیون ها تن سیب زمینی رو دستشون مونده به خاطر جنگ‌های آقای ترامپ با چین و از اون طرف هم سیاست خارجی ناموفقش در روسیه. در مجموع الان این مسئله 3 تاست. یکم اقتصاد، کرونا که این دوتا با هم دیگه قابل به قول معروف عوض شدن هستن، میگم، و از اون طرف هم یک رفراندومی است در مورد شخصیت خود آقای ترامپ.
اشاره کردید که اقتصاد یکی از مهمترین موضوعات است. در واقع در نظرسنجی ها مهمترین موضوع همین بحث اقتصاد است. جناب کیان، فکر میکنید که آنطوری که آقای پنس چند دقیقه پیش در کارولینای شمالی گفت که تنها آقای ترامپ هستش که میتونه همون رونقی رو که قبل از کرونا داشتیم دوباره باز بگردونه، نه آقای بایدنی که 47 سال در سیاست بوده، چقدر میتونه رأی کسانی که در ایالت‌های مثل پنسیلوانیا هستن جذب بکنه با آقای ترامپ؟ سوال خوبیه. ببینید، من وقتی که به آقای بایدن و خانم هریس گوش میکنم کلمات خیلی آشنایی رو به گوش من میرسه که ما آب رو مجانی میکنیم، برق رو مجانی میکنیم، از اون طرف 11,000 میلیارد دلار هزینه مجانی کردنه، از اون طرف دکتر آرامش راجع به کشاورزان صحبت کردن. ببینید، من شما رو به منزل یک معدنچی در پنسیلوانیا میبرم که به شما میگوید که چرا آقای بایدن، خانم هریس، برای چی میخواید که ما وقتی در سالهای 70 ما 70% منابع انرژیمون رو از خارج به خصوص از خاورمیانه وارد میکردیم، امروز ما در حقیقت منابع انرژی رو صادر میکنیم، برای چی میخواد کارهایی رو که ما ایجاد شده با تکنولوژی برتری اقتصادی مدام و مداوم برای ما ایجاد کرده، برای چه میخواهید که این کار رو از بین ببرید؟ امروز سر میز شامان معدنچی در پنسیلوانیا این صحبت است، نه اینکه ما بگوییم که حالا آقای ترامپ رفتارش، بله منم عاشق دلخسته رفتار آقای ترامپ یا نوع صحبت کردن ایشان نیستم، ولی من و آقای دکتر آرامش یک رأی داریم. من به اون معدنچی در پنسیلوانیا فکر میکنم حتما به آقای ترامپ رأی خواهد داد، چون آقای بایدن و خانم هریس میخوان زندگیشون رو نابود کنن با از بین بردن منابع انرژی. خانم هریس به سعودی خیلی صنایع هستن که با پیشرفت فناوری به مرور نابود میشن دیگه. خیلی ها میگن به هر حال زغال سنگ و بعضی از سوختهای فسیلی هم فناوری‌های مربوط به دیروز هستن. بله، شما یادتون باشه در ویرجینیای غربی هم خانم کلینتون همین صحبت شما رو تکرار کردن. اون اتفاق 2016 افتاد. ایشان بودن، خانم هیلاری کلینتون بودن که گفتن ما معدنچی‌ها رو از کار برکنار میکنیم با صراحت، و دیدید که چه شد در ایالت ویرجینیای غربی با نزدیک 90% رای برای آقای ترامپ. به نظر من اتفاق دوباره خواهد افتاد، چون ما مسئله این نیست که ما از 270 20 تا کم کنیم، 40 تا اضافه کنیم، احتمالات رو بالا پایین کنیم، همش مهمه، بله از لحاظ علمی آمار مهمه، ولی من فکر میکنم که این تصمیم رای به آقای ترامپ روی میز شام در آشپزخانه آن معدنچی با 5 سر عائله خواهد افتاد، که رای دادنش رو به زندگی اقتصادی امروزش مرتبط میکنه، نه اینکه تکنولوژی در 30 سال آینده آدم‌ها رو از انرژی بی‌نیاز خواهد کرد و امثال هم. نه، ببینید من خودم تجربه اینو دارم که انرژی بادی، انرژی خورشیدی رو در ارتباط با امور مالیش درگیر بودیم، نزدیک بسیار مشکله، بسیار گرانه، بسیار غیر قابل اجراست، این عملی نیست. رای به آقای ترامپ خواهد بود. آقای آرامش در 30 ثانیه. همونطوری که البته آقای کیان عزیز نکته خیلی خوب رو فرمودن، ولی همونطوری که ما دیگه درشکچی نداریم، خب بعداً هم ممکنه معدنچی نداشته باشیم. همونطوری که در ارتش ما دیگه سرنیزه و نیروهای مسلح بر سوار نداریم، الان هلیکوپتر و تانک و زرهی داریم. نکته آخر، مردم نگاه میکنن به قول آقای ریگان که جمهوری خواه ولی قابل احترام، خود من به عنوان یک دموکرات و خب میدونم بیژن جان عزیزم ایشون رو دوست دارن، مرحوم ریگان میگفت آیا شما الان وضعتون بهتره یا 4 سال پیش؟ مردم اینو نگاه میکنن، به مراتب وضع همان کشاورز، همان معدنچی، همان اقلیت، همان کارگر سفیدبور امروز بدتر است تا زمانی که آقای اوباما از دفتر به قول معروف خارج شد. ممنونم از شمارش آرامش و بیژن کیان، هر دو کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو و دیگری از طریق اسکایپ در لندن با ما. این نکته هم اضافه کنم که همین چهارشنبه 14 آبان از ساعت 3 بامداد به وقت ایران اینترنشنال ویژه برنامه زنده داره برای پوشش لحظه به لحظه نتایج انتخابات آمریکا. تیمی از بهترین خبرنگاران و کارشناسان فارسی زبان هم در طول برنامه با ما خواهند بود، پس فراموش نکنید همین چهارشنبه ساعت 3 بامداد به وقت تهران. شان کانری، بازیگر مشهور سینما، در 90 سالگی در باهاما درگذشت. Just as things were getting interesting again. خیلی ها اونو برای فیلم های جیمز باند میشناسن. مأمور مخفی 207 سرویس اطلاعاتی بریتانیا، شان یا شون کانری، در 7 فیلم جیمز باند بازی کرده که 3 تا اولی اونها از محبوب ترین ها هستند: دکتر نو از روسیه با عشق و پنجه طلایی.
اما به غیر از جیمز باند خیلی ها او رو برای بازی در فیلم های محبوبی چون تسخیرناپذیران ساخته برایان دیپالما هم به یاد میارن، فیلمی که اولین و آخرین اسکار بازیگری رو براش به ارمغان آورد. Sean Connery is Jimmy Malone. You got your badge? Yes. Carry a gun. مادرش نظافتچی و پدرش کارگر کارخونه بود. بعد از پیوستن به نیروی دریایی و تمرین‌های ورزشی برای پرورش اندام، بالاخره در 21 سالگی کاری در پشت صحنه کینگز تئاتر در ادینبورگ برای خودش دست و پا کرد. چند سال بعد اولین نقشش رو به عنوان سیاهی لشکر بازی کرد. در سال 1958 اولین نقش اصلیش رو در فیلم زمانی دیگر مکانی دیگر در نقش یک خبرنگار بازی کرد، تا اینکه وقتی ترنس یانگ کارگردان مشهور بریتانیایی دنبال بازیگر با آمادگی بدنی خوب برای بازی در اولین فیلم جیمز باند یعنی دکتر نو میگشت، بالاخره به شان کانری رسید و از اینجا بخت به آقای کانری رو کرد و توی چند فیلم بعدی جیمز باند هم بازی کرد. شان کانری در تعداد زیادی از فیلم‌های مشهور سینما از جمله مارنی ساخته آلفرد هیچکاک بازی کرده. یکی از آخرین فیلم‌هاش که محبوبیت زیادی پیدا کرد دام بود. بعد از اون فقط چند فیلم دیگه بازی کرد و خودش رو بازنشسته کرد. میتونیم با هم دیگه بریم و به تمام اون جاهایی که دستبرد زدی شخصا سر بزنیم. تو تأسف عمیق تو ابراز میکنی و پشیمانی، استغفار، همینطور احساس شکست. تو گریه میکنی، من چکی به مبلغی که دزدیدی نشونشون میدم. چکو میذارم تو دستشون و من به عنوان یک شوهر شوریده حال میخوام این لطفو در حقم بکنن و شکایتشون رو پس بگیرم. اما در همسایگی ایران دیروز زلزله‌ای به بزرگی 6.6 ترکیه و یونان رو لرزوند. این زمین لرزه در ازمیر دست کم 35 نفر کشته داشت. عده زیادی هنوز زیر آوار موندن و عملیات نجات شبانه روزی ادامه داره. تعداد زیادی از ایرانی‌ها هم ساکن ازمیرن که سومین شهر پرجمعیت ترکیه است. همکارم لیلی به ازمیر رفته و از تازه‌ترین‌ها به ما خواهد گفت. لیلی. فردا همونطور که گفتی در این شهر ایرانی‌های زیادی زندگی می‌کنن. یکی از شهرهای اصلی هست که ایرانی‌ها در این جا سرمایه‌گذاری کردن. اما برگردن به تعداد کسانی که جان خودشون رو از دست دادن، دقایق پیش این آمار به 36 نفر رسید. تعداد زخمی‌ها بیش از 800 نفر هستن، اما کسانی که در بیمارستان بستری شدن حدود 250 نفر هستند. من در منطقه بایراکلی بورنوای ازمیر هستم. اینجا تعداد از ساختمان‌هایی که بافت قدیمی داشتن و یا مصالح غیر استاندارد استفاده شده بوده فرو ریختند. خب من خانواده‌هایی رو می‌بینم که اینجا در کنار آوار منتظرن که شاید خبر امیدوار کننده‌ای از عزیزانشون بشنون. از زمانی که من اینجا بودم حدود 4 نفر از زیر آوار اونطور که گفته شده زنده بیرون آوردن و به بیمارستان منتقل شدن. خب این ساختمان علاوه بر اینکه ساختمانی که من در جلوش هستم ریخته، شاید الان شما نمی‌تونید ببینید، علاوه بر اون ساختمان‌های اطرافش آسیب دیدن ولی هنوز فرو نریختن. برای همین مردم رو از داخل این ساختمان‌ها تخلیه کردن. ممنونم از تو لیلی نیکفر، خبرنگار ما در ازمیر ترکیه. بیش از 45 میلیون نفر تا حالا به کرونا مبتلا شدند و کشورهای اروپایی یکی بعد از دیگری قرنطینه سراسری اعلام می‌کنند. در ایران هم طبق آمار دولتی در 24 ساعت گذشته نزدیک به 8000 نفر مبتلا شدند. در همین حال رئیس سازمان بهداشت زهرا هم گفته 8 ماهه که در وضعیت بحرانی قرار داریم. همزمان وزارت بهداشت ایران خبر داده که واکسن کرونا ایرانی رو در هفته‌های آینده روی انسان هم آزمایش می‌کنه. ماهان غفاری، محقق همگیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ما. آقای غفاری، چه می‌دونیم در مورد این واکسن ایرانی؟ ببینید آقای فرزاد، هیچی راجع به این واکسن بیرون نیومده. حتی در سازمان بهداشت جهانی هم ثبت نشده و آخرین اخباری که چند هفته پیش گفتم وارد فاز انسانی شده، بعد گفتن نشده، الان شده. و واقعیت اینه که هیچ مقاله‌ای هم چاپ نشده، هیچ بررسی رو ما نداریم، نمیتونیم داشته باشیم راجع به این واکسن. من یه چیز رو بگم توی پرانتز، این آماری هم که بهش اشاره کردید، ما دیدیم دیروز سخنگوی ثبت احوال گفت 421,000 فوت تو 4 ماه اول بوده، یعنی چیزی نزدیک 90,000 فوت نسبت به سال قبل بیشتر. این یک فاجعه بزرگ انسانیه. یعنی ما اگر 24 ساعت به مدت یک سال هم فقط رو همین قضیه فوکوس کنیم و ببینیم چه گذشت در 4 ماه اول که ما 90,000 فوت اضافه داشتیم، شاید
حکم کافی هم باشه براش و بیشتر جای بحث داشته باشه. اما واقعیت اینه که وضعیت واکسن ایران خیلی به نظر میاد گره خورده به واکسن‌های چینی که اونها هم بحث و گفتگوهای زیادی بوده، خیلی هم در رسانه‌های ایرانی به صورت سیستماتیک تبلیغ میشه. اما من در نشریه نیچر 9 اکتبر دیدم که صحبت از این بود 2 تا مشکل دارن این واکسن‌های چینی که نگرانی برای دانشمندا داشته. یکی این که قول‌هایی که نسبت به ظرفیت بالای توزیع داده شده بهشون علامت سوال داره. گفتن 600 میلیون دوز تا پایان امسال تهیه میکنن، 1 میلیارد دوز تا پایان سال بعد، اما جمعیت خود کشور چین 1.4 میلیارد هست و سوال اینجاست که چطور میتونن این ظرفیت رو تامین کنن. از طرفی میدونیم مشخص بازم نیست که واکسن هایی که خریداری کرده کشور ایران از کدوم کشور بوده. گفتن واکسن آکسفورد یا واکسن های دیگه آمریکایی، مشخص نیست. به هر حال میدونیم که اون واکسن ها تو پایان دسامبر نتایج اولیه فاز 3 شون میاد، احتمالاً تو پایان آپریل 2021 به توزیع عمومی برسن و اینکه باز به ایران میرسه هیچیش معلوم نیست. ممنونم از شما ماهان غفاری از آکسفورد با ما. و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب هالووین، جشن بزرگداشت ارواح. اگر زنده موندیم وعده ما فردا دوباره همین ساعت در تیتر اول.